امشب در 24 اسرائیل و حزب الله لبنان در آستانه آتش‌بس. کابینه اسرائیل فردا برای بررسی شرایط توافق جلسه تشکیل میده. علی خامنه‌ای هم خواهان صدور حکم اعدام برای بنیامین نتانیاهو شده. رئیس قوه قضاییه با اشاره به قطعنامه شورای حکام علیه ایران میگه تهران بر اثر فشار و ارعاب عقب نشینی نمیکنه. همزمان بریتانیا از سرگیری مذاکرات جمهوری اسلامی با 3 کشور اروپایی رو تایید کرد. ارائه طرح 2 حزبی به کنگره آمریکا در پی تلاش ایران برای ترور ترامپ. سناتورهای آمریکایی میخوان مجازات عوامل خارجی رو تشدید کنند. ما حتی افرادی که مرتکب این جنایت شدن رو نتونستیم شناسایی بکنیم. و اعتراف وزیر سابق اطلاعات جمهوری اسلامی به شکست تهران در شناسایی عوامل و شیوه ترور دانشمندان هسته‌ای. محمود علوی گفته تعقیب عوامل ترور فخریزاده هم ناکام بوده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. 2 مقام آمریکایی و 2 مقام اسرائیلی با اکسیوس گفتن اسرائیل و لبنان در آستانه توافق آتش‌بس برای پایان دادن به درگیری میان این 2 کشور و حزب الله قرار دارند. اکسیوس به نقل از این مقامات نوشته پیشنویس توافق شامل یک کمیته تحت رهبری آمریکاست که برای نظارت بر اجرای آتش‌بس تشکیل میشه. وزیر خارجه اسرائیل گفته توافق آتش‌بس منوط به خلع سلاح گروه حزب الله و همینطور دور شدنش از مرز اسرائیل. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو به ما پیوسته. بابک، در داخل اسرائیل چه میگن؟ چقدر نزدیکیم به این آتش‌بس احتمالی؟ فرداد، میشه به جرئت گفت که به نظر میاد که منطقه حداقل قسمتی از اون به سوی سکوت و آتش بس به پیش میره. فضای اسرائیل هم به همین گونه هستش. جنگی که حزب الله لبنان در 8 اکتبر 2023 با حمله به اسرائیل آغاز کرد، بیش از 1 سال پس از اون در حالی می رود که به پایان برسد که خط مرزی بین 2 کشور هیچ تغییری نخواهد کرد و با آنکه میلیون ها نفر در لبنان آواره شدند، بیش از 60,000 نفر در اسرائیل، شاید دستاوردی برای حزب الله این جنگ به پا نکرد و نه تنها که گفتم هیچ دستاوردی از لحاظ زمینی نداشت، بلکه تمامی رهبران حزب الله هم اسرائیل توانست که اونها را بکشه. ویرانی‌های بزرگی در جنوب لبنان و بیروت به جا مانده و در حالی که نصرالله در قید حیات نیست، نعیم قاسم بزرگترین درخواست حسن نصرالله، یعنی اینکه تا جنگ در غزه به پایان نرسه، در لبنان اون را به پایان نخواهیم رسوند، را فسخ میکنه و به سوی آتش بس میره. کابینه امنیتی اسرائیل قرار هستش که فردا 4 بعد از ظهر تشکیل جلسه بده و رأی گیری بکنه. کابینه سختی خواهد بود. بسیاری از وزرای دست راستی اسرائیل مانند اسموتریچ و بنگویر گفتن که این نوع توافق را قبول ندارن. اونها خواهان جنگ تا به زانو درآوردن کامل حزب الله هستند. اما در اسرائیل ارزیابی بر این هستش که حتی اگر اونها رأی مخالف بدن، در آخر این توافق به تصویب خواهد رسید و اونها هم دولت را رها نخواهند کرد. در کنار اون نگرانی‌های بزرگی در شمال اسرائیل هم به وجود اومده. شهروندان اونجا میگویند که خیلی از اونها حاضر نیستن به خانه‌های خودشون بازگردن، اونها حاضر نیستن امنیت خودشون را به دست ارتش لبنان بسپارن با همه ضمانت‌هایی که ایالات متحده میده و به عقبرانی حزب الله لبنان تا آنور رودخانه لیتانی هم اونها را راضی نمی‌کنه. در هر حال رویترز میگوید که مکرون و بایدن قرار هستش که هر دو فردا اعلام بکنن که این آتش بس و توافق به تصویب رسیده است. حالا ما شادی مردم لبنان را در بسیاری از مناطق در بیروت دیدیم، تصاویری که به دست ما رسیده. از سوی دیگر حماس به نظر نمیاد که از این توافق خوشنود باشه. او در حال حاضر به تنهایی باید با اسرائیل نبرد بکنه. حزب الله و لبنان او را در حال حاضر تنها گذاشته و امیدواری بر این هستش که او هم پس از این آتش بس به سوی توافق با اسرائیل پیش بره. آنچه که مهم هست این است که ارتش اسرائیل با این توافق موافق هستش و میگوید که در این 60 روزی که قرار هست ارتش اسرائیل از مناطقی که در اونجا را اشغال کرده در لبنان خارج بشه،
اگر نقض توافق به وقوع بپیونده، ارتش اسرائیل به راحتی میتونه دوباره به همان مناطق بازگرده و حملات خودش را آغاز بکنه. از سوی دیگر حملات اسرائیل همچنان در همین دقایق که ما با هم حرف میزنیم ادامه داره. زاهیه چندین بار مورد حمله قرار گرفت در چند ساعت گذشته و مردم اسرائیل هم خودشون را آماده میکنن برای موشک پرانی های پایانی حزب الله که به نظر میاد بسیار سخت باشه. حتی برخی از شهرداری ها در نهاریا و در آکو گفتن که فردا مدارس را میبندن. همه منتظر هستیم که کابینه کار خودش را به پایان برسونه و این جنگ 1 ساله در شمال به پایان برسونه. ممنونم از تو. بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. در همین ارتباط با جنگ اسرائیل و حماس و حزب الله، ساعتی پیش رهبر جمهوری اسلامی در دیدار با گروهی از بسیجیان گفته حکم بازداشت نتانیاهو کافی نیست، بلکه حکم اعدام او و دیگر سران اسرائیل باید صادر بشه. علی خامنه‌ای همینطور با بیان اینکه اسرائیل در غزه و لبنان پیروز نشده، گفته این کاری که اسرائیل در غزه و لبنان کرده پیروزی نیست، بلکه جنایت جنگیه. اون کاری که اینا کردن پیروزی نیست، جنایت جنگی است. حکم بازداشتش رو صادر کردن، کافی نیست. حکم اعدام نتانیاهو، حکم اعدام این سران جنایتکار بایستی صادر بشه. آقایان مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول، و میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما هستند. با آقای جاودانفر شروع می‌کنم و این احتمال آتش‌بس اسرائیل و حزب الله، خیلی‌ها تصورشون بر این بودش که اگر همچنین امتیازی بخواد آقای نتانیاهو بده به مذاکرات، احتمالاً خواهد گذاشت تا روی کار آمدن دونالد ترامپ. آیا واقعا فکر می‌کنید که ممکنه فردا پس فردا در هفته پیش رو شاهد آتش‌بس باشیم، حتی قبل از اینکه آقای ترامپ وارد کاخ سفید بشه؟ احتمالش وجود داره، بله احتمالش وجود داره، به خاطر اینکه الان آمریکا به نظر میاد که فشار رو هم روی دولت لبنان افزایش داده و هم روی دولت اسرائیل و در حال حاضر به نظر میاد که حکومت جمهوری اسلامی ایران هم به نتیجه رسیده که هرچی بیشتر این جنگ ادامه پیدا بکنه، نیروهاش در لبنان، به خصوص موشک‌هایی که حکومت ایران تقریبا میشه گفت صدها میلیون دلار خرج کرده اونها برای ساخت و انتقال اونها به لبنان، الان خیلی از اونها منهدم شده، از بین رفتن بر اساس شماره‌ای که دولت ارتش اسرائیل ارائه کرده. حداقل حدود 50% موشک‌های ایران از بین رفتن در لبنان. موشک‌های حزب الله البته خب که اونها ایران به اونها منتقل کرده بود. پس الان به نظر میاد که واقعا هر سه طرف به منافعشون هستش که به یک توافقی برسن و برای آقای نتانیاهو هم الان مسئله مهم هستش. اولا به خاطر اینکه این خودش از این یک توافقی دستاورد برای ایشون هستش، با وجود اینکه انتقادات زیادی هم در اسرائیل وجود داره، ولی کلا میشه گفتش که این توافق دستاورد بزرگی برای ایشون بوده. دوما به خاطر اینکه الان آقای بایدن فشار میاره روی دولت آقای نتانیاهو و الان آقای بایدن چیزی برای از دست دادن نداره. واقعا میتونه آقای نتانیاهو رو، دولت اسرائیل رو تهدید بکنه که اگه شما مثلا با این توافق موافقت نکنید، میتونه این مسئله رو بفرسته به شورای امنیت سازمان ملل متحد. و برای آقای نتانیاهو سوماً این دستاورد بسیار مهم است، به خاطر اینکه الان ایشون بحران‌های جدیدی داره در سیاست داخلی اسرائیل و که حالا واردش نمیشم، ولی میتونه این که الان در دستیابی به این توافقی که پیروزی میشه اکثرا یک پیروزی است برای اسرائیل، میتونه برای ایشون هم مهم باشه و مفید باشه. آقای فرهمند، این توافق احتمالی برای تهران به نظرتون به چه معنایی هست؟ به خصوص که می‌بینیم جمهوری اسلامی حالا یه قدم جلو یه قدم عقب زمزمه وعده صادق 3 رو هنوز مطرح میکنه. اگر حزب الله لبنان بره به پشت رودخانه لیتانی، چقدر دست تهران باز خواهد بود برای یک واکنش گسترده به اسرائیل؟ ببینید، اساساً رسیدن به این توافق در آغاز بیشتر خواست ایران بود و ایران بود که خیلی تلاش میکرد آتش بس در لبنان برقرار بشه. در اسرائیل بود که بسته بود. اتفاقی که افتاده و تحول مهم این هستش که گویا این در باز شده و آقای نتانیاهو رضایت داده به آتش بس، وگرنه
با وجود اینکه آقای اسحاقی خبرنگار شما داشت میگفتش که نعیم قاسم اومده و پشت پا زده به خواست حسن نصرالله که آتش بس رو فقط منوط به پایان جنگ در غزه میدونست، اما آنچه ما اطلاع داریم این هستش که خود حسن نصرالله هم پیش از آن که کشته بشه پذیرفته بود که با اسرائیل آتش بس بکنه، بنابراین پشت پای زده نشده و هم ایران و هم حزب الله به این نتیجه رسیده بودن مدت‌ها پیش که چاره‌ای جز یا بهترین اتفاقی که براشون ممکنه بیفته این هستش که حداقل در لبنان به عنوان قدم اول آتش بس بشه تا اینکه به تدریج در جاهای بعدی هم بتونن به یک جور ترک تخاصم با اسرائیل برسن. و ایران اینکه آقای خامنه‌ای آقای لاریجانی رو فرستاد به لبنان در واقع برای همین بود که اونجا بره و اون مفاد آتش بس رو که سری بود اونجا ببینه، من خواست ایران رو هم انتقال بده و رفت اونجا و تایید کرد و از جانب ایران پذیرفت، حزب الله هم پذیرفته بود، اسرائیل بود که پاسخ مثبت نمیداد که حالا به نظر میرسه این قفل گشوده شده و به احتمال زیاد آقای نتانیاهو و دولت اسرائیل فردا آتش بس رو بپذیرن. این خب تحول مهمیه برای حزب الله و به سود ایران و حزب اللهشون و این حزب الله رو از زیر ضرب اسرائیل در میاره. اما در مورد اینکه آیا این به پایان معنای پایان حزب الله یا پایان نفوذ ایران در لبنان باشه، به گمان من اینطور نخواهد بود. درسته که حزب الله از خیلی از امکانات قبلی رو از دست داده، موقعیت قبلی رو از دست میده، باید که نیروهای مسلحش رو ببره پشت رود لیتانی، اما نظام اجتماعی در لبنان به گونه‌ای است که شیعیان لبنان پناهگاهی جز حزب الله ندارند. اصولا در لبنان یک نظام تقسیم بندی مذهبی برقراره که این هر طایفه، هر مذهبی برای خودش یک حامیانی داره، یک قدرتی در اونجا هستش که از منافعش پیروی میکنن و کل سیاست لبنان خلاصه میشه در اینکه هر پیروان هر مذهب چگونه خواست خودشون رو بتونن برآورده بکنن. برای شیعیان جز حزب الله هیچ نیروی دیگری نیست که بتونه پشتیبان اونها باشه و خواستهای اونها رو برآورده کنه و تا زمانی که این جمعیت شیعه در لبنان هست حزب الله هم وجود داره، مگر اینکه بخواد ترکیب سیاسی در لبنان تغییر بکنه که اون هم هیچ چشم اندازی براش دیده نمیشه. در لبنان اینطور نیست که مثلا نسل جدیدی که بیاد ترکیب سیاسی رو تغییر بده نسبت به نسل پدرانشون، خیر، معمولا همچنان این ترکیب سیاسی نسل به نسل به ارث میرسه و این هم منحصر حتی به تاریخ سیاسی معاصر لبنان نیست. لبنان اساساً بر این اساس بنا شده، از دیرباز در تاریخش همین گونه بوده. در نتیجه ما نمیتونیم این حکم صادر بکنیم که حالا که حزب الله رفت با اسرائیل و با آتش بس رو پذیرفت و نیروهاش رو عقب کشید، این به معنای آغاز پایان یا حتی پایان حزب الله و نفوذ ایران در لبنان باشه. آقای جاویدانفر، متوجهم که شرایط شمال اسرائیل با مثلا جایی مثل اشتون و اشکلون متفاوت، اونجا کم و بیش زندگی عادی در جریان هست، اما در شمال اسرائیل بسیاری از ساکنان محلی مجبور شدن به خاطر همین موشک پرانی‌های حزب الله خانه و زندگیشون رو رها بکنن و آقای نتانیاهو زیر فشار زیادی است. این رو متوجه هستم، اما از طرف دیگه دستاوردهای نظامی زیادی هم اسرائیلی‌ها در مقابل حزب الله داشتن، رهبر اون رو نابود کردن، بسیاری از توانایی‌های نظامیش رو کاهش دادن. آیا این نگرانی در دستگاه‌های امنیتی و نظامی اسرائیل وجود نداره که با یک آتش‌بس احتمالی دوباره حزب الله بتونه تجدید قوا کنه؟ این بستگی داره به یکی از دستاوردهای، بحثی ببینیم که آیا اسرائیل میتونه لبنان رو سوریه بکنه یا نه، چون یکی از اهداف اسرائیل اینه که لبنان رو سوریه بکنه و منظور من اینه که همانطور که هر دفعه محمولات از سلاحی جمهوری اسلامی میرسه به سوریه، اسرائیل حمله میکنه به محمولاتش و دوستان روسیه ما که البته فقط اونجا دوست ما هستن، اونها خیلی محترمانه هیچ وقت اختلال به وجود نمیارن، هیچ وقت مزاحم نیروی هوایی اسرائیل نمیشن در هنگام حملات به نیروهای حامی جمهوری اسلامی ایران. و اسرائیل بخواد همین مدل پیاده بشه در لبنان که هر دفعه از الان بخواد محموله‌ای وارد لبنان بشه، اسرائیل بتونه حمله بکنه و همون کاریه که در سوریه انجام میده در لبنان انجام بده. بسی ببینیم که جزئیات نهایی این توافق چی هستش. تا الان من چیزی رو نشنیدم که بگه که آیا به اسرائیل یا این شرط در توافق نهایی خواهد بود یا نه.
بایستی ببینیم که این چه خواهد بود. و اگه اجازه بدید این نکته دیگه هم اشاره بکنم، آقای فرهمند فرمودن که آقای حسن نصرالله قبل از اینکه کشته بشه با یک توافقی اعلام کرده بود که حاضر به توافق برسه. اینو خود آمریکایی گفتن که همچین چیزی رو نشنیدن. و البته من انتقادم از اظهارات آقای نصرالله و جمهوری اسلامی این هستش که هر دفعه یکی از این تروریستاشون کشته میشن میگن که نه ایشون در دقایق آخرشون میخواستن صلح بکنن. در مورد آقای قاسم سلیمانی گفتن که بله نه ایشون که وقتی که داشت کشته شد ایشون به دنبال رسیدن به یک توافق با عربستان سعودی بود و ایشون در این وقت کشته شد. و وقتی هم که تروریست بزرگشون در لبنان کشته میگن نه ایشون هم قبل از اینکه بمیره، درست چند دقیقه قبل از اینکه بمیره، ایشون یک صلحجو بود و می‌خواست که صلح بکنه و این اسرائیلی‌ها بودن که نذاشتن. این دیدگاهی هستش که این گزارشی که از لبنان اومده که آقای نصرالله به دنبال صلح بوده رو فقط خودشون دوختن، خودشون بریدن و خودشون دوختن، چون هیچ کسی در خارج همچین چیزی رو تایید نکرده. آقای فرهمند، همین سوال رو به شکل دیگر از شما بپرسم، چرا به نظرتون در این موقعیت زمانی آقای نتانیاهو پاش رو داره میذاره روی ترمز؟ این شاید همونطور که آقای جاودانفر فکر کنم توضیح دادم در این خصوص که منم با ایشون موافقم، موضوع انتقال قدرت در آمریکاست. این میتونه عامل اصلی باشه که در این تاریخ آقای نتانیاهو اومده و به قول شما پاش رو گذاشته روی ترمز. نکته دیگر هم به هر حال از لحاظ نظامی اینکه شاید حالا اسرائیل احساس کرده که آنچه می‌خواسته در لبنان رسیده، یا اینکه اگر بخواد همچنان به این روش در لبنان ادامه بده براش ممکنه هزینه‌زا باشه. فشارهای داخلی هست. اساساً آقای نتانیاهو پارسال که این جنگ رو در غزه شروع کرد قرار بود که بره گروگان‌ها رو آزاد بکنه، ولی فعلا هیچ بیشتر گروگان‌ها همچنان ماندند و مشخص نیست که حتی چه تعدادشون زنده مانده باشند. قطعاً اینها او رو زیر فشار میبره از داخل و بست جنگ، اینجور که آقای نتانیاهو دنبال این رفتش که جبهه‌های تازه‌ای باز بکنه و حتی پس از لبنان صحبت از سوریه و عراق و ایران و نمیدونم زدن سر اختاپوس و این گستردگی دامنه جنگ حتما در اسرائیل مخالفانی داره. شاید مجموع این عوامل باعث شده که آقای نتانیاهو تصمیم بگیره که در این تاریخ این آتش‌بس رو بپذیره، ضمن اینکه خب پذیرشش هم براش هزینه‌ای نداره، چون میتونه اینو به هر وقت بخواد اگه احساس کنه که با آنچه میخواد نرسیده یا اینکه دور شده، میتونه هر وقت بخواد نقضش بکنه. حتما بهانه‌های نقضش هم پیش خواهد آمد و این آتش‌بس هم اونطوری که گفته شده قراره که 2 ماهه باشه. میتونه هر وقت بخواد 2 مرتبه این جنگ رو شروع بکنه. آقای جاودانفر خیلی کوتاه اگر بفرمایید، در صورت یک رویارویی بزرگتر بین ایران و اسرائیل فکر میکنید همچنان در صورت یک توافق احتمالی حزب الله بهش پایبند بمونه؟ به احتمال زیاد بله، برای اینکه برای جمهوری اسلامی ایران خیلی مهم هستش که موشک‌های حزب الله رو حفظ بکنه، چون اونها یک عنصر بسیار مهمی هستند برای قدرت بازدارندگی جمهوری اسلامی علیه یک حمله احتمالی اسرائیل به تأسیسات به خصوص اتمی ایران. این بازو تا الان به اندازه کافی ضعیف شده. به نظر من حکومت در تهران میگه نمیخواد که دیگه بیشتر ضعیف بشه. ممنونم از هر دوی شما، مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه و همینطور مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل. غلامحسین محسنی اژه‌ای رئیس قوه قضاییه با اشاره به صدور قطعنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته اگر غربی‌ها تصور می‌کنند جمهوری اسلامی در نتیجه فشار و ارعاب عقب نشینی می‌کنه و تسلیم میشه و یا فریب می‌خوره، سخت در اشتباه هستند. سخنگوی وزارت خارجه ایران هم گفته بزودی نشست معاونان این وزارت و 3 قدرت اروپایی درباره موضوعات بین‌المللی و همینطور برنامه هسته‌ای برگزار میشه. بریتانیا با تایید این خبر گفته متحد به انجام هر گام دیپلماتیک برای جلوگیری از دستیابی تهران به سلاح هسته‌ای، حتی اگر ناچار به فعال کردن مکانیزم ماشه باشه. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای فیتزپاتریک، خوشحالم که بعد از مدت‌ها دوباره شما رو می‌بینم. می‌خوام اینو ازتون بپرسم، فکر می‌کنید چقدر به فعال شدن مکانیزم ماشه نزدیک شدیم؟
فکر نمی کنم که مکانیزم ماشه در نهایت فعال بشه. البته ما خیلی بهش نزدیک هستیم، ولی خب چند سال پیش هم بهش خیلی نزدیک شده بودیم. خب ایران لازمه که یک سری اقدامات خیلی جسورانه‌ای بکنه تا این مکانیزم ماشه دوباره فعال بشه. به عنوان مثال اگر ایران بازرسان آژانس رو اخراج می‌کرد یا از NPT معاهده منع گسترش خارج می‌شد یا سطح غنی‌سازیش رو فراتر از 60% می‌برد، اون وقت مکانیزم ماشه فعال می‌شد. اما این افزایش پلکانی که تا اینجا داشتن و این بحث سانتریفوژهای پیشرفته کافی نخواهد بود برای اینکه اروپایی‌ها رو مجاب کنه که مکانیزم ماشه رو فعال کنن. و اگر مکانیزم ماشه فعال نشه چه گزینه‌ای پیش روی اروپایی‌ها و دولت جدید آمریکا خواهد بود در مقابل توسعه برنامه هسته ایران؟ برای متوقف کردن برنامه هسته ایران خب تلاش زیادی مورد نیاز خواهد بود. مکانیزم ماشه و تحریم‌ها قطعاً کافی نخواهند بود و تأثیر کمی روی اقتصاد ایران خواهند داشت، چون چین و روسیه و دیگران اعتنایی نخواهند کرد به اون مکانیزم ماشه، بنابراین بیشتر تبدیل خواهد شد به یک حرکت نمادین. اما برای متوقف کردن برنامه هسته ایران، اسرائیل میتونه که تأسیسات هسته ایران رو بمباران کنه. البته این برنامه ایران رو شاید برای همیشه متوقف نکنه، اما چند سالی به تعویق بندازه و خب اسرائیل میتونه این کار رو بکنه اگر و نشون داده که میتونه این کار رو بکنه. هدفهای ایرانی رو بزنه، در گذشته پدافند ایران رو زده و در حمله 26 اکتبر یک تأسیسات هسته‌ای در پارچین رو زدن، بنابراین میتونن که این کار رو تکرار کنن اگر که به این نتیجه برسن که لازمه. سوال‌های زیادی وجود داره که رویکرد آمریکا بعد از روی کار آمدن آقای ترامپ در مقابل تهران چطور خواهد بود. به نظر میرسه که حتی خود مقامات جمهوری اسلامی هم کامل مطمئن نیستن که زمامداری دوم ترامپ چه چیزی بر اونها برمغان خواهد آورد. تصور شما چیست؟ شما که مدت هاست برنامه هسته ایران و تقابلش رو با غربی ها دنبال میکنید، فکر میکنید که شاهد چه نوع فضایی خواهیم بود با روی کار آمدن آقای ترامپ؟ خب شاید چیزی که بیش از هر چیز قابل پیش بینی باشه یا قابل پیش بینی ترین سیاست ترامپ فشار حد اکثری خواهد بود، برای اینکه تمام کسانی که تا اینجا برای کابینه خودش انتخاب کرده به نظر میرسه که به اصطلاح بازها یا نیروهای تهاجمی تر، همونهایی که در سال 2015 مخالف بودن با برنامه هسته ایران و از اون توافق بیرون کشیدن و تحریم کردن، به نظر میاد که پیش بینی باشه که ترامپ بیاد و فشار زیادی به ایران وارد کنه، تلاش کنه که فروش نفت ایران به چین رو مختل کنه، کاری که دولت بایدن اجازه داد انجام بشه و خب تحریم‌های جدید. اما دلیل اینکه تا حدی تردید هست نسبت به سیاست جدید ترامپ اینه که ترامپ غیر قابل پیش بینی است و خب میخواد که در کانون توجه باشه، دوست داره که جنگ‌ها رو متوقف کنه، مشکلات رو حل کنه و چنین شخصیت تصویر از خودش نشون بده و احتمال داره که بخواد که با رهبران ایران حتی ملاقات کنه تا خودش شخصاً به یک توافقی با آنها برسه. چه فکر میکنید در مورد نقش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی؟ آقای گروسی تازگی به تهران رفته، بازگشته، یک دریچه امیدی به نظر میرسه که برای او باز شده در مورد توقف احتمالی غنیسازی 60% ایران، ولی او هم مردد هست در مورد برنامه هسته ایران. چه نقشی برای آژانس می‌بینید، به خصوص الان که ایران و اروپایی‌ها دارن مذاکره احتمالاً دوباره از سر می‌گیرن؟ خب آژانس البته ادامه خواهد داد به ایفای یک نقش کلیدی، حالا چه مذاکرات شروع بشه یا نه، ولی اونها مسئول نظارت به برنامه هسته ایران هستند و خب مشکل بزرگی که آژانس نگرانش هست مواردی است که در اون
ردی از غنیسازی اورانیوم رو در جاهایی پیدا کردن که قرار نبود اینطور غنیسازی اونجا انجام بشه و ایران فعالیت‌های این چنینی رو از اون نقاط گزارش نکرده بود. بنابراین ایران همکاری لازم رو با اونها نداشته تا اینجا و حالا اگر توافقی دوباره با ایران حاصل بشه، خب آژانس وظیفش این خواهد بود که راستی آزمایی کنه پایبندی ایران رو به چنین توافقی و خب از طریق بازرسانش چنین خواهد کرد. آقای ترامپ پیشتر موقعی که توافق هسته‌ای یا برجام رو نقض کرده بود گفته بود که این توافق بدی است و امتیازات زیادی به ایران داده. می‌بینیم که مشاور رهبر ایران علی لاریجانی حرف از این میزنه که ایران آماده یک مذاکره جدید بالقوه خواهد بود. اگر مذاکره جدیدی صورت بگیره از نظر فنی به نظرتون چه امتیازاتی داده خواهد شد؟ خب چه امتیازهایی به ایران اگه بخوام بدن؟ امتیازهایی که در برجام لحاظ شده بودن تا حدی مثل سبکتر کردن تحریم ها مخصوصا در زمینه نفت به عنوان مثال. حالا سوال اینجاست که آیا دیگر تحریم هایی که علیه ایران هست به عنوان مثال برای فعالیت های تروریستی ایران، طبعا ترامپ اونها رو نخواهد خواست که در این مذاکرات شامل کنه. خب میتونیم تصور کنیم که یک توافق جامع تری رو شاهد باشیم. به عنوان مثال ایالات متحده ممکنه اجازه بده که شرکت های آمریکایی با ایران فعالیت داشته باشن، چون این تحریم های شرکت های آمریکایی رو لغو کنه و این ممکن به نوبه خودش منجر بشه که ایران امتیازهای بیشتری بده و توافق بزرگتری رو شاهد باشیم. چه هست اون امتیازی که طرف ایرانی باید بده؟ به نظرتون چه هست که دولت ترامپ رو راضی کنه؟ خب این سوال بزرگه. مطمئن نیستم چی میتونه ترامپ رو راضی کنه. طبعاً او در درجه اول خیلی توافق میخواد، شاید خیلی در قید و بند جزئیاتش نباشه. چیزی که ترامپ خیلی بهش علاقه‌مند خواهد بود متوقف شدن غنیسازی 60% خواهد بود، 20% حد اکثر رضایت خواهد داد. هر چیزی فراتر از غنیسازی 20% برای یک برنامه غیر نظامی توجیه نداره. دیگر چیزی که ترامپ خواهد خواست اینه که ذخایر انباشته شده اورانیوم ایران از این کشور خارج بشن، سانتریفوژهای پیشرفته خاموش بشن و منهدم بشن. او میخواد که و خواهد خواست که برنامه هسته ایران کاملا همسو باشه با یک برنامه‌ای که کاربرد کاملا غیر نظامی داره و هر چیزی فراتر از اون باید متوقف و برچیده بشه. من فکر نمی‌کنم که ایران لزوما این رو بپذیره، ولی خب این قطعا چیزی خواهد بود که ترامپ خواهد خواست. ممنونم از شما. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک از واشنگتن دی سی با ما. دو سناتور آمریکایی در واکنش به گزارش‌ها درباره تلاش ایران برای ترور دونالد ترامپ طرحی رو برای تشدید مجازات مجرمانی که از سوی دولت‌های خارجی برای اقدامات خشونت‌آمیز در خاک آمریکا استخدام میشن به کنگره ارائه کردند. جونی ارنست، سناتور جمهوری‌خواه، اعلام کرده که این طرح دو حزبی بعد از اون ارائه شده که وزارت دادگستری آمریکا از برنامه سپاه پاسداران برای ترور دونالد ترامپ خبر داد. طرح موسوم به دیترنس یا بازدارندگی شامل تشدید مجازات برای جرایمی مثل قتل، آدمربایی، تهدید و تعقیب مقامات فعلی و سابق آمریکا و خانواده‌های اونهاست. آرش علایی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. آرش، این طرح اگر تصویب بشه چه ابزارها و اهرم‌هایی در دست دولت قرار میده برای مقابله؟ این تصویب که احتمال قوی خواهد شد، همونجور که شما گفتید یک طرح فراحزبی و فراجناحی است. بهش میگن بای پارتیزان که دو حزب درش در واقع دخل و تصرف دارن و هر دو باهاش موافقن، ولی در این حال بهش میگن بای کامرال که یعنی هر دو شاخه اصلی کنگره، مجلس و سنا، هر دو روش توافق دارن و هر دو به طور جداگانه دارن این داستان رو تعقیب میکنن. این به این معنی خواهد بود که دفاتر اقلیت و اکثریت در مجلس
و سنا دارن روی این طرح کار میکنن. حالا این چه خوبی هایی خواهد داشت، چه بدی هایی خواهد داشت. خوبیش این است که ما میدونیم 100% برای این طرح خوبیش این خواهد بود که به سرعت تصویب خواهد شد. وقتی بای کامرال و بای پارتیزان اختلافی وجود نداره، فقط توی اون متن یه مقدار ممکن است قانونگذاران با هم اختلاف داشته باشن. اون متن هم 2-3 تا کلمه بالا پایین میکنن، ولی بعضی وقتا از اون ورم داستان بعدیش میشه همون دقیقاً این نقطه قوتش. یعنی حالا الان 4 تا دفتر توی کنگره دنبال متن این داستان هستن. حالا اینکه کدوم دفتر اون کلمات مورد نظر خودشو در این قانون خواهد گنجوند، اون میشه داستان اصلی، به خاطر که این قضیه است که بسیار بین طرفداران ترامپ مهم است. تلاش‌های جمهوری اسلامی، قدرت‌های خارجی برای کشتن رئیس جمهوری آمریکا، نه فقط برای طرفداران ترامپ، جمهوری خواه کلی و دموکرات‌ها هم اینجا خیلی هستن که با این داستان مشکل دارن. جمهوری اسلامی انقدر پاشو فراتر از اون حدش دراز کرده است که الان به نظر میاد موقعیت خوبی است. 2 حزب از این قضیه میتونن نفع ببرن با تصویب طرحی که میتواند قوانین مربوط به حمله به افرادی که برای دولت فدرال یا حتی دولت‌های محلی کار میکنن در ایالات متحده و از طرف جمهوری اسلامی تهدید میشوند. اون کسایی که این جرم‌ها رو انجام میدهند، اگر قانونگذاران 2 حزب توافق بکنن در مورد این مواردی که بهش اشاره شده، داره جرم‌ها رو سنگین‌تر میکنه. از لحاظ سیاسی پیروزی برای 2 حزب است و الان به نظر میاد هر 2 حزب برای این داستان توافق دارن. همونجوری که گفتم بای پارتیزان و بای کامرال هست. خانم سناتور جونی ارنست که شما اشاره کردید از ایالت آیوا، خودش در ارتش مدت‌ها خدمت کرده، افسر ارتشی، افسر اطلاعاتی، افسر لوجستیک بوده است ایشون برای بخش‌های مختلفی از نیروهای ویژه آمریکا. ایشون به خوبی می‌داند که جمهوری اسلامی چگونه در منطقه فعالیت می‌کند و چه نقاط ضعفی دارد. مدت‌ها هم هست که از این داستان حمایت می‌کرده است و الان پس از اینکه ترامپ انتخاب شده است به عنوان رئیس جمهوری جدید آمریکا، به نظر می آید که این طرح رو ایشون به همراهی خانم سناتور مگی هستن از حزب دموکرات، که ایشون هم یکی از سناتورهایی است که از منتقدین سرسخت آقای دونالد ترامپ هست. اینکه حالا خود ایشون خانم مگی هستن ناگهان اسمش در این طرح هم آورده شده است، نشان دهنده این است که چقدر این قانون الان پرطرفدار شده است ناگهان بین نمایندگان هر 2 حزب، که حتی خانم مگی هستن هم که از حزب دموکرات هست اسمش رو میذارد به عنوان کواسپانسر این طرح و میخواهد تصویبش بکند. اینکه کی میخواهد تصویب بشود هنوز مشخص نیست. در طول این ماه ما انتظار داریم تا قبل از اینکه رئیس جمهوری آمریکا کاخ سفید رو بگیرد، در طول این 2 ماه مطرح بشود، در مجلس ابتدا تصویب خواهد شد و بعد به سنا خواهد آمد و بعد هم برای اینکه قانون بشود زیر میز، در واقع روی میز رئیس جمهوری کنونی آمریکا احتمالاً جو بایدن خواهد رفت و اونجا هم در کاخ سفید انتظار می رود که به سرعت اون رو امضا بکنن و تبدیل به قانون بشود. ممنونم از تو. آرش شرعی خبرنگارمون از کنگره آمریکا. محمود علوی وزیر اطلاعات دولت روحانی در اظهارات تازه گفته بعد از گذشت سالها نه تنها عاملان و شیوه های ترور 4 دانشمند هسته ایرانی یعنی علی محمدی، شهریاری، رضای نژاد و احمدی روشن شناسایی نشده، بلکه تعقیب عوامل ترور محسن فخریزاده هم ناکام مونده. به گفته آقای علوی، متهمان پرونده فخریزاده بعد از شناسایی در غرب تهران از عراق به همدان و سپس سنندج و سقز گریخته و از کشور خارج شدند. با این حال جمهوری اسلامی 3 نفر رو در آذربایجان غربی به اتهام انتقال تجهیزات این ترور و جاسوسی برای اسرائیل به اعدام محکوم کرده. اظهارات آقای علوی درباره این ناکامی‌ها در حالیه که جمهوری اسلامی 26 اردیبهشت 1391 هم مجید جمالی فشیر، رزمیکار ایرانی و دارنده مدال برنز جهانی کیک بوکسینگ رو به اتهام قتل مسعود علی محمدی اعدام کرد. 4 دانشمند هستی شهید، علی محمدی شهید، شهریاری شهید، رضا شهید، احمدی روشن. ما حتی افرادی که مرتکب این جنایت شدن رو نتونستیم شناسایی بکنیم و حتی شیوه های ترور اونها رو به دقت نتونستیم. در مورد شهید فخریزاده فرق میکرد. ما شهید فخریزاده هم قبلش اطلاعاتی داشتیم و دادیم خدمت ازمون، هم بعدش تمام چهره‌هایی که در عملیات ترور، چه در مرحله تدارکات، چه در مرحله عملیات و چه در مرحله خروج از کشور، اینا رو همه رو شناسایی کردیم.
اما با یک دشمن هوشیار قهاری مواجه بودیم که نوعاً نیم ساعت قبل از این که ما به اینها برسیم و روی اینها عمل بکنیم اینها صحنه رو خالی می‌کردن. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی، کم سابقه است معمولا در جمهوری اسلامی اعتراف به ناکارآمدی و ناتوانی مخصوصا دستگاه امنیتی. چه است به نظرتون دلیل اینکه او حالا بعد از این همه سال تصمیم به اعتراف به این شکست‌ها گرفته؟ درود بیکران. فکر میکنم البته این ربط به این داره تغییراتی که حالا مثلا پزشکیان یا اون تیمی که اومده سر کار میخوان تغییراتی رو انجام بدن و دارن شروع میکنن که بگن چه شکستایی شده. اما واقعا یک نکات مهمی داره صحبت‌های علوی. اول در مورد فخریزاده صحبت بکنیم. موضوع فخریزاده، خودمون علوی اومد اون موقع صحبت کرد، گفتش که یک فرد اصلی که توی موضوع بوده، ما قبل این اتفاق گفته بودیم که اون رو تحت نظر بگیرن و اون به نیروهای مسلح ربط داشت. به نظر موضوع فخریزاده خیلی پیچیده تر از این صحبت هاست و بعد یه اعترافی میکنه، میگه ما همیشه یه قدم عقب‌تر بودیم. اما وقتی که به اون صحبتش نگاه میکنیم در مورد اون 4 دانشمند، به تازگی هم عباسی که اون موقع رئیس هسته‌ای بوده هم یه صحبتی داره، میگه که به رضا نژاد به یکی از اینها من سه‌شنبه گفتم اطلاعاتی وجود داره که تو قراره ترور بشی، چه بکن و چه بکن. بعد شنبه ترور شد. یا اینی که اومدن از وزارت اطلاعات فقط به ما گفتن که احتمالاً مراقب باشید اتفاقاتی داره پیش میاد. این واقعا نشون داره میده که اون چیزی که جمهوری اسلامی عموما تو بیانیه هاش بعد از این اتفاقات انجام میشه نمیشه روش اعتماد کرد. یعنی همون موقع مثلا بیانیه دادن که ما گرفتیم چه کردیم، این تقریبا میشه گفت تمامی عملیات‌های ادعایی یا اون مستندهای قضایی که درست میکنه بعد هر قصه ای میاد حالا 4 تا عکس رو کنار هم میذاره، این هم اونها زیر سوال میره، هم تو شرایط فعلی که در جنگ مستقیم با اسرائیل ورود شده و تو این مسئله جنگ ترکیبی وجود داره، جنگ اطلاعاتی وجود داره. این اعتراف به اینی که ما حتی نتونستیم بفهمیم که چه کسی چه شکلی چگونه این کار رو انجام داده، به نظر داره نشان از این میده که واقعا جمهوری اسلامی سیستم اطلاعاتی خودش به دلیل اولویت‌های غلطی رو که برای خودش مشخص کرده بسیار از داخل ضعیفه. چقدر فکر میکنید شبکه عصبی سرویس‌های اطلاعاتی ایران مختل شد با این ترورهای گسترده‌ای که منتسب هست به اسرائیل؟ اگر یادتون باشه، حالا شاید الان یه مقدار کمتر شده باشه، یک دوره‌ای بود که واقعا هر چند هفته چند ماه یک بار شما یکی از چهره‌های نظامی و امنیتی و دانشمندان هسته‌ای رو می‌دیدید که به شکل بسیار مشکوک و مرموزی ناپدید میشن یا کشته میشن. ببینید اینا خیلی چیزایی هست که تازه اعلام میشه، بعدها هر از گاهی به گوش میرسه که مثلا همین در این جدیدن یکی از اینها اعتراف کرد که در اصفهان یک سری اتفاقایی افتاده. سیستم اون اطلاعاتی جمهوری اسلامی به 2 دلیل، یک دلیلش اون موازیکاری که وجود داره تو خود جمهوری اسلامی، یعنی یه دونه وزارت اطلاعات، یه اطلاعات سپاه و اون دستگاه‌های مختلفه که اتفاقا به خاطر اون فسادی که در داخل سیستم با هم دیگه دارن، اون دولت عمیقی که در این سیستم وجود داره، اون درگیری هایی که با همدیگه دارن، هیچ وقت یک جامعه اطلاعاتی تو ایران شکل نگرفته. همیشه ما یک سری دستگاه موازی کار داشتیم. این یک مسئله است. مسئله دوم اینه که جمهوری اسلامی میآید و خودش رو وارد درگیری با اسرائیل میکنه، میگه من میخوام اسرائیل رو نابود کنم. همین تازگی علی خامنه‌ای دوباره اشاره میکنه نابود میکنه. اما از اون سمت اولویاتش میاد چه میکنه؟ میاد مثلا میاد توی موضوعات مختلف رو روی رصد قرار میده. مسئله سومی که خیلی به وجود اومده تو این الان دیدیم، مسئله اون خیلی از اون نیروهای اطلاعاتی بودن که رفتن و خودشون به دستگاه خارجی اومدن، تمایل داشتن که فروش اطلاعات بکنن چه بکنن. اینها همه باعث شده که به دلیل اینی که عرض کردم جامعه اطلاعاتی وجود نداره، موازی کاری وجود داره، فساد وجود داره. حتی مثلا یک نیروی اطلاعاتی میبینه که مسئولش داره فلان مقدار
دزدی میکنه، شاید به این کمتر رسیده، اون چه میکنه و اهدافی رو که جامعه اطلاعاتی گذاشته اصلا به اون مسئله، مثلا جامعه اطلاعاتی کشوری باید حمایت بکنه از یک کشوری یا مثلا باید امنیت رو برای اون فراهم بکنه، اون موقع خلاها پیش میاد. نه فقط اسرائیل، داعش اومد و در مرگ سلیمانی بمبگذاری کرد. همه اینها داره نشون میده که دستگاه‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی برخلاف اون ادعایی که میکنن اگر در مقابل یک عامل خارجی قوی قرار بگیرن بسیار ضعیف عمل میکنن. درسته در مقابل یک استاد دانشگاه، یه فعال سیاسی که دسترسی نداره، شاید اونها قوی عمل بکنن، تعقیب بکنن، مراقبت بکنن، اما وقتی که در مورد یک محک با یک دستگاه خارجی بزرگ قرار میگیرن اون موقع اونها نمیتونن. یک نکته دیگه آقای فرداد، نکته مهمیه که باید دقت داشته باشیم، از اون ور جمهوری اسلامی به دلیل کارهایی رو که تو کشورهای دیگه انجام میده، خطراتی رو که تو اون کشورها ایجاد میکنه، خیلی از کشورهایی که اصلا شاید مراوده‌ای هم با ایران وجود نداره اومدن میز ایران درست کردن. وقتی میز ایران درست میشه یعنی اونها مثلا با اسرائیل میآیند و یک روابطی ایجاد میکنن، با همدیگه اشتراکات اطلاعاتی انجام میدن. اون موقع بعد این سیستم‌های عصبی اطلاعاتی خیلی راحت‌تر میشه بهش نفوذ کرد. اما بر جمهوری اسلامی چون با همه مشکل داره، هیچ حمایتی یا شاید بگیم با دستگاه اطلاعاتی مهم دنیا روابط دوستانه‌ای نداره، از اون ور نمیتونه رصد یا جمع اطلاعات بکنه. همه اینها باعث شده که چیزی که ما داریم میبینیم نه فقط تو موضوع هسته‌ای، حتی تو موضوع فرماندهان اونها از حزب الله تا گروه‌های دیگه همش تحت رصد اسرائیل و یا کشورهای دیگه بوده. فکر میکنید بزرگترین نقطه ضعف دستگاه‌های اطلاعاتی ایران چه بوده که اسرائیلی‌ها اینقدر تونستن نفوذ بکنن؟ آیا تطمیع بوده؟ آیا از طریق فنی بوده؟ آیا نفوذ الکترونیکی بوده؟ چه چیزی بوده که بیش از هر چیز دیگری اینقدر شکننده کرده سرویس‌های اطلاعاتی ایران رو در مقابل اسرائیل؟ مهمترین نفوذ اسرائیل در بخش نفوذ انسانی بوده. درست تکنولوژی مهمه، اما چیزی که مشخص شده اینه که نفوذ انسانی در اسرائیل و کشورهای دیگه به دلیلی که گفتم میز ایران تشکیل شده بسیار زیاد بوده. یه مسئله دیگه ای هم که ما جدیداً با اون روبروی، مخصوصا بعد از 7 اکتبر وارد شدن دستگاه‌های مختلفی از جمهوری اسلامی در مسائل امنیتی و نظامیه. یعنی شما شاهد این هستید که کسانی که مثلا پاسدار بوده، مسئولیتش بوده، انتقال پیدا کردن بین سپاه قدس، بین سپاه. من فکر میکنم بیشترین نفوذ که گرچه ترکیبی بوده، چه از نظر تکنولوژی، بالاخره اسرائیل و آمریکا بالاترین تکنولوژی رو دارن، چه از نظر روابطی که شاید دارن با کشورهای دیگه، من فکر میکنم ولی بیشترین یعنی اون دستاوردی که به دست میارن بدون عامل انسانی در این حد غیر ممکنه. یعنی وقتی کوادکوپتر بلند میکنن در جاهای مختلف، حالا هنیه یکیشه، در موضوع اون پاسخ اسرائیل یکیشه، یا اونی که میرن یک نیروی سپاه قدس رو بازجویی میکنن، همه اینها داره نشون میده که یک شبکه عملیاتی در کشور در ایران شکل گرفته که اسرائیل حالا به واسطه دوستان دیگه‌اش دارن اون شبکه رو اداره میکنن. و اینقدر شبکه به این بزرگی، خیلی کوتاه اگر بفرمایید، چطور هستش که نتونستن واقعا به شکل معنادار هیچ بخشش رو منهدم بکنن؟ فکر میکنم به دلیل فسادی که در سیستم‌های اطلاعاتی وجود داره، چون تمامی سردارهای سپاه، چه تو اطلاعات سپاه چه وزارت اطلاعات، اولویت‌هاشون بیشتر فساد بوده و اهداف دیگه و درگیری‌های خودشون با هم دیگه، من فکر میکنم دلیل این اتفاق بوده. ممنونم از شما جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دنبال کنید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.